لابد در خبرو شنیدین که مجلس ارتجاع از ترس قیام مردم از گرون کردن 50% قیمت بنزین و گازوئیل عقب نشینی کرد. البته این تصمیم کمیسیون تلفیق مجلس و تصمیم نهایی رو جلسه عمومی مجلس وقتی اعضای مجلس از تعطیلی برگردن خواهد گرفت. از طرف دیگه رژیم فعلا از گرون کردن نون هم خودداری کرده. این تصمیم بگومگوهایی رو در رژیم ایجاد کرده. عده‌ای در رژیم میگن این عقب نشینی روحیه مردم رو بالاتر میبره و نتیجه معکوس داره. از طرف دیگه هم میگن اگه گرون نکنیم به لحاظ اقتصادی قادر به اداره امور نیستیم. اما طرف مقابل جواب میدن که کمترین اقدامی در جهت گرون کردن باعث انفجار میشه. انگار که الان انفجاری نشده. به هر حال شنیدن این بگومگوها که نشونه وحشت و بنبست و درماندگی تمام عیار رژیم خالی از لطف نیست. گزیده ای از خبرهای مربوط به این جریان از نظرتون میگذره. بیگلری عضو مجلس ارتجاع 18 دی. مجلس با اعتراضات سراسری از جراحی اقتصادی عقب نشینی می کند. جو غالب مجلس مخالف افزایش 50% قیمت بنزین است و اگر هم قرار باشد افزایشی صورت بگیرد حتما با شیب ملایم 10-20% خواهد بود. افزایش درآمد حاصل از مالیات، افزایش قیمت حامل‌های انرژی و حذف یارانه 30 میلیون یارانه بگیر سه محور مهم و مورد بحث در برنامه و بودجه است که علاوه بر نمایندگان مجلس صدای مردم را هم درآورده است و به نظر می‌رسد جو موجود در جامعه اصلا پذیرای این موارد نباشد، خصوصا بنزین 1500 تومانی. سایت حکومتی ساعت 24:17 هشدار معاون جدید وزارت تعاون و کار، پیشنهادی که معمولا برخی مسئولان و افراد سیاسی عرضه می کنند این است که برای خواباندن اعتراضات بیشتر باید از اقدامات حساسیت برانگیزی مانند افزایش قیمت حامل های انرژی دست کشید. همه اقدامات اقتصادی را که ممکن است حساسیت برانگیز باشد باید متوقف کرد. عقب نشینی صرفاً این پیام را به جامعه منتقل خواهد کرد که دولت به سرعت در برابر مخالفت‌های علنی منفعل می‌شود و قید اصلاحات اقتصادی را خواهد زد. سایت حکومتی عصر ایران 17 دی. شاید پس از اعتراضات اخیر در کشور عده‌ای از مسئولان به صرافت خرج کردن بخشی از دلارهای صندوق توسعه ملی کشور بیفتند تا دست کم به صورت موقت وضعیت بخشی از اقشار مردم را بهتر کنند. نمی بایست اعتراضات اخیر باعث شود دولت از مسیر درست و کارشناسی و اولویت‌های تعریف شده خود برای جراحی دردناک ساختار اقتصاد کشور باز بماند. سایت حکومتی خبر آنلاین 17 دی ابراهیم فیاض. امیدوارم سیاسیون این را بفهمند. سران اقتصادی و سیاسی بفهمند که مسائل تازه شروع شده است. بانکداری ما رباخاری است چون ساختارش تجاری است. با ساختار دینی غیرعقلانی، عرفانی، مداحی و غیر مصلحت گرایانه کار جلو نمی رود. 100 سال دیگر هم زحمت بکشیم روی هوا هستیم. سایت حکومتی فرارو 17 دی. عقب‌گرد اصلاحات اقتصادی. هیچ چیز گران نمی شود. بیان این جمله را شاید بتوان نخستین واکنش برخی نمایندگان مجلس به اعتراضات چند روز اخیر دانست. شعارهای پراکنده‌ای که در اعتراضات اخیر علیه تورم و گرانی از سوی معترضان سر داده شد، انگار حالا جرأت تصمیم گیری برای کاهش هزینه های جاری دولت از طریق اصلاح قیمت ها را از مدیران گرفته است. روزنامه حکومتی شهروند 18 دی. این که ما بگوییم قیمت بنزین را باز هم ثابت نگه می داریم یا آب و برق و گاز را گران نمی کنیم، در واقع کاری برای اقتصاد ایران و توسعه نکرده ایم و تنها مشکل را به آینده و دولت‌های بعدی منتقل کرده ایم. مردم خواهان ارزانی یا گرانی نیستند. آنها از مدیران خود عملکرد درست را تقاضا دارند. عملکردی که موجب توسعه شود. اما مدیران ما با برداشت نادرست از این پیام‌ها جراحی اقتصاد کشور را مدام پشت گوش می‌اندازند. آنقدر که بیمار کارش به جایی برسد که دیگر جراحی هم جواب ندهد.